کربلا چرا ماندگاره؟ سومین دلیل ماندگاری کربلا عناصرشه. ببینید آقا، توی این عالم انقلاب زیاد شد. توابین، مختار، زیدیه، یحیی بن زید، عرض میکنم که خیلی جنگ درگیری زیاد پیش اومده، ولی یه درگیری که رهبرش امام معصوم باشه، پیروانش هم پسرش باشه، داداشش باشه، برادراش باشه، پسر عموهاش باشه، زن و بچه هم همراهشون باشه، یک گروهی که عناصری دارد که بهترین افرادن، پسر پیامبر، نوه پیامبر، برادران او، این عناصر باعث شد قیام کربلا بماند. من بارها گفتم این اصحاب امام حسین هر کدومشون یه خورشیدن، ولی نه اینکه خورشید امام حسین اومده بالا. من مثال بزنم، مثلا یه وزیر اگه تو این شهر بیاد، خب فورا ادارات میرن، ماشین میبرن، استقبال میکنن، وزیر فلان جا اومده، تحویلش میگیرن. حالا اگر این وزیر با رئیس جمهور بیاد، میره تو حاشیه، میان خود رئیس جمهور آمده، میان استقبال او، نام او مطره، تو خوش آمدگویی ها میمزن مقدم رئیس جمهور را گرامی میداری. حالا اگر رهبر انقلاب بیاد با رئیس جمهور، اونجا دیگه رئیس جمهور بره تو حاشیه، میان خود رهبر آمده، شعارها میره سراغ رهبر، درودها میره سراغ هر. ببینید شما هر چی شخصیتی بالاتر، بقیه ولو پررنگن، ولی چون اون خیلی پررنگه کمرنگتر میشه. الان شما از بنده طلبه اینجا دعوت کردید سخنرانی، اگه یه مرجع تقلید وارد بشه، اگه آیت الله مکارم اینجا بود، شون فرمود شما صحبت کنید، یه بنده جا نداشت بیام منبر، جا نداشت صحبت کنم، اون مرجع او استاده، من شاگرد مکتب به اصلا درسهای او هم. اگر یه مرجع آمد، به اصطلاح مثل بنده میرم تو حاشیه. امام حسین خیلی فروزانه، لذا عباس شده قمر. عباس قمر بنی هاشم، عباس هم شمسه، ستاره شده حبیب ابن مظاهر، ستاره شده مسلم ابن اوسجه. این ترکیبی که تو کربلاست یکی از دلایل ماندگاریش اینه.